سلام علیکم دوستا. یعنی رای دیمه شاوا یعنی یک دونه دختر ماشین اشته خالی وزن منه نه بس کتاب خورم هم اینجا ورده کتابای خورا اونو بستنش پس پشتیه کتابای خورم اینجا میخانه ورده که بیخانه اسکول میخانه چندم میخانه بچه ما؟ صنف سه میخانه دیگه. موافقت شما یک خواهشنم امزینجی که تیر مشین خو مورین شکر یک بلوک پیسه خرج نین پاپڑ مخرین هر چی که مخرین نه کولد ड्रिंक وغیره. تو چند میگیری بچه از یک وزن؟ 20 روپیه از یک وزن میگیره دیگه. هیچ دکارشم نباشه ما از تمامشم خواهشنم که هیچ دکارشم نباشه همینجی باین این از سر خاک که تازه طرف چیز رایی میشی اون چک پوست پلیس نه باز از اونجا کم پیش آمد یعنی من دست چپ طرف هم دختر شیشته هیچ دکارشم وزن دکارشم نباشه پروا نداره همینجی باین یک دفعه وزن کن امی دختر بریزی ماشینی وزن نیشته که کروڑپتی نه دیگه مهربانی کن اوشم سنم زی باشه سلامت باشیم.